سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه با یه ویدیو جدید و با کلی نکات خاص و کلیدی در مورد روندها و کندل استیک ها در خدمتتون هستم که قرار کلی نکات گفته نشده در مورد بازارها رو با هم بررسی بکنیم که هم به درد تازه کارا میخوره، هم دوستایی که تو این بازار نیمه حرفه‌ای هنو میخوان حرفه‌ای بشن. همین الان سابسکرایب رو بزن و مطمئن باش که پشیمون نمیشی. با کلی اطلاعات و نکات خاص قرار شما تو این بازارها تجربه کسب کنید و موفق تر بشید. خب اول از همه این کانال سیگنال طلای ماه، شما میتونید اینجا هم عضو بشید تو تلگرام و از هم ترید های روزانه رو میذاریم، هم سیگنال میدیم و در مورد استراتژی هم توشون اطلاعات گذاشتم. خب به عنوان مثال این ترید چند روز پیش بود، 12 جان که میبینید تا 15 هم من این ترید رو دنبال کردم و ورود و خروجم تو این اسلاید مشخصه. این کانال هم شما میتونید به این صورت، لینکش اینجا مشخصه، FXTA Golden، میتونید ادساین بزنید FXTA underline Golden و وارد کانال بشید. خب میریم برای ادامه روند و ادامه بحث های کندل استیکی. خب من میخوام امروز از یه دید خیلی جالب و جذاب کندل استیک و روند رو به شما عزیزان بیشتر بشناسونم. خب به عنوان مثال نگاه کنید، من الان اومدم تو چارت طلا. خب این دیلیه، به خاطر این خطا زیاده که به خاطر اینکه دیلی یکی از تایم فریم های خیلی مهمه که شما باید خطوط رو رسم کنید. همونجوری که تو ویدیوهای قبلی در مورد خطوط مهم صحبت کردیم، این ویدیو هم تکمیلی اونهاست با آشنایی با کندل استیکا. خب به عنوان مثال ما اینجا خطوطی رو رسم کردیم که روندهای مختلف رو به ما نشون میده. تو 4 ساعته ما میخوایم یه روند رو دنبال کنیم و بررسی کنیم که ببینیم این روند چجوری کار کرده و چجوری شما میتونید دنبالش کنید. خب به عنوان مثال ببینید اینجا یه روند خیلی جالب داریم، اینو میخوایم بررسی کنیم. خب اول از همه باید خطوط رو بذارید. خطوط رو من به این صورت میکشم و میایم تک تک بررسی میکنیم. ببینید اینجا چقدر قشنگ عکس العمل داده. خب نگاه کنید، وقتی که شما بازار رو تو این محدوده میبینید، خب شما الان اینجا 2 تا شادو دارین، 2 تا سایه دارین که به این صورت به این زیبایی اومده قرار گرفته. وقتی که شما اینو میبینید میتونید خط رو بر اساس این شادوها رسم کنید. فرض میکنیم بازار رو الان شما تو همین محدوده میبینید. تو همین محدوده الان ما بازار رو داریم میبینیم. خب پس میاد شادو رسم میکنید و اینجا میبینید با یک کندل خیلی قوی اومده چیکار کرده؟ مووینگ اوریج ما رو شکونده. این مووینگ اوریج هم که ما میذاریم برای چارتمون، مووینگ اوریج 20، شماره 20 که اون هم کمک میکنه به در کنار استراتژی که ما تو دوره ها کار میکنیم و آموزش میدیم که به صورت خصوصی تدریس میشه و ویدیو داریم براش، شما میتونید با کمک استراتژی و این المان هایی که خطوط روند مووینگ 20 و اینها بتونید ورودهای بهتری داشته باشید و حد ضررهاتون رو ست کنید. خب من اومدم بر اساس این 2 تا شادو
اینو رسم کردم. چرا اینو در نظر نگرفتم؟ این شادو، چون این یک شادویی بوده که چی بوده؟ اومده تخلیه شده بازار و روند رو تغییر داده و از این خط میشه گفت روند تغییر کرده به سمت بالا. پس ما میایم اون دو شادو رو در نظر بگیریم، چون اگه بخوایم به عنوان مثال، من یه مثالم براتون بزنم، چون اگه بخوام من از این شادو به این شادو رسم کنم میبینید که یه خط بیهوده میشه، یا حتی از این شادو به این شادو. شاید این دوتا یه مقدار بعضی جاها کمک کنه، ولی درستش همینیه که رسم کردیم. خب ببینید، ما گفتیم بازار رو فرض میکنیم اینجاها ببینیم. ببینید اینجا چه زیبا، تو تایم 4 ساعت است. خب ببینید اینجا قشنگ اومده روی این خط وایستاده و دوباره ادامه داده. حالا اینو ما بخوایم علامت بزنیم بریم تو تایم 1 ساعته ببینیم اینجا چه حالتی شکل گرفته توی تایم 1 ساعته ما. برمیگردیم به گذشته بازار و بتونیم خطمون رو پیدا کنیم. یه علتی هم که من بر اساس اندروید کار میکنم، هم به خاطر اینکه یعنی بر اساس شیوه گوشی باش کار میکنم، به خاطر اینکه هم معامله گذاشتن راحته و هم نوع استراتژی که کار میکنیم توی اندروید و موبایل یا تبلت که به ما جواب میده. خب من الان این نقطه رو اومدیم اونجا دیدیم که چجوری روی این خط قرار گرفت. خب ببخشید. خب ما الان اینجاییم. ببینید اینجا اومده چه شکلی کندل ها قرار گرفتن و چه شکلی دادن به ما. خب این محدوده ما بوده. این محدوده اومده استوب داشته، ولی از نظر 1 ساعته مثلا کندل های ضعیفی شروع کردن ولی ادامه دادن مسیر رو. خب شما اگر اون اون خط اولیه و روند رو داشتید، چه کار میکنید؟ اینجا میتونید با اطمینان 60 یا 70% وارد پوزیشن خرید بشید. چرا؟ چون روند و صعودی دیدین و اومده رسیده به این خط و شما اینجاها میتونید ورود کنید. یا اگر تو این محدوده میبینید چارت رو، تو این محدوده ها میبینید چارت رو، شما چیکار میکنید؟ میاید تو این محدوده ای که اینجا علامت زدم، دوباره یه خط دیگه میزنم، تو این محدوده ها اینجا میتونید اوردرهای پندینگ بذارید. اوردرهای پندینگ چی هن؟ برای کسایی که شاید ندونن، اوردرهایی هن که شما از قبل میذارید. به عنوان مثال تو این موقعیت بای میذارید، بای لیمیت، که وقتی که قیمت به اون رسید تازه اوردر فعال میشه و شما میتونید از افزایش بازار سود بگیرید وقتی که بای میذارید. و سلش هم به همون صورت میتونه کار بکنه تو موقعیت ریزش. خب این یکی از تکنیک هایی که خودم استفاده میکنم و از این بای لیمیت ها و سل لیمیت ها همیشه تو معاملاتم استفاده میکنم. خب حالا دنبال میکنیم خط روند و تو تایم 1 ساعته، چون دیگه نمیخوام 4 ساعته برم. خب ببینید دوباره تو این محدوده اومده و در نزدیکی های خط اومده عکس العمل نشون داده. خب اینجا ما این دوتا کندل برامون مهمن. ببینید یه کندل سبز اومده اونو پوشش داده. تو چه ناحیه‌ای
تو ناحیه‌ای که ما نزدیک خط روندمون هستیم. پس شماها میتونید تو این وقتی که این کندل رو دیدید باز میشه چیکار کرد؟ حتی قبلش میشه سل و اینا رو گذاشت، یعنی لیمیت ها رو گذاشت، یا شما میتونید بعدش یعنی اینجاها بتونید وارد بازار بشید و این محدوده رو نصیب خودتون بکنید. پس این تکنیک هایی که شما با شناسایی کندل ها و خطوط روند شما میتونید از بازار سود بگیرید. خب یه کاری هم که شما برای خطوط روندتون میتونید بکنید، شما میتونید این خطوط رو امتداد بدید. به عنوان مثال من اینجا به این شیوه خطم رو امتداد میدم و این خط تا آخر کانال من امتداد پیدا میکنه. ببینید این همون خط سبز رنگه که من کشیدم، این دیگه امتداد پیدا میکنه که اگر باز خواست عکس العملی نشون بده داشته باشیم. ببینید به عنوان مثلا اینجا تو ریزشش اومده عکس العمل به اون خطی که اول ما رسم کردیم و تو گذشته چارت رسم کردیم اینجا اومده چیکار کرده؟ دوباره عکس العمل داده. ببینید این تو این ناحیه و همین ناحیه رو ما اگه بخوایم بیایم بررسی بکنیم از لحاظ تایم های پایین تر، ببینید میریم تو 1 ساعته و اون محدوده رو بررسی میکنیم. اینجا نبود، جایی بود که خط سبز رنگ ما بله تو این محدوده. خب اینجا ببینید چه اتفاقی افتاده. من یه مقدار چارت رو کامل تر کنم. خب اتفاقاتی که اینجا افتاده رو با هم بررسی میکنیم. خب این کندل قوی خب اومده به این صورت این خط ما رو شکونده، با قدرت شکونده. خب و به این صورت نم نم برگشته به کجا؟ به زیر خط. میتونسته ادامه بده و رد بشه و خط رو رد کنه، ولی اومده قرار گرفته زیر مووینگ اوریج و زیر خط روندی که ما از قبلا از گذشته اون رو امتداد دادیم. پس امتداد دادن خطوط روند مثلا در تایم های بالا 4 ساعته روزانه و تا حدی 1 ساعته خیلی مهمه، چون دوباره این امتداد دادن میتونه تو موقعیت دیگه ای بهتون یک سیگنال یا یک علامت بده که روند داره تغییر میکنه یا داره ادامه پیدا میکنه. خب الان پس ببینید اینجا چند تا چیزایی که اینجا به ما نشون داده، من اینا رو پاک کنم. ببینید چقدر زیبا این کندل ها اینجا عمل کردن تو این محدوده. و شما هم چه کاری که باید بکنید همیشه کندل ها رو مجموعه ببینید، نه اینکه فقط 2 تا کندل مثلا بگین آقا جان من این 2 تا کندل رو دیدم پس دیگه ورودمو میکنم پس دیگه همه چی اوکیه. نه، مجموعه ببینید. وقتی بخواید مجموعه ببینید میبینید که از برگشت اون کندل ها به این خط به این شادو تشکیل شده، دوباره اومده و این کندل تشکیل شده، یک بار دیگه اومده اینجا تو این محدوده باز به خط روند برخورد داشته و ریزش داشته. یعنی شما میتونستید یا
تو این نواحی بیاین اوردرهای لیمیت بذارید برای سل، یا اینکه بعد از بسته شدن این کندل، سبز رنگ، اینجا بتونید ورود داشته باشید که دیگه مطمئن باشید از ریزش بازار. پس این شیوه ها و این نوع خطوط روند کشیدن و این نوع کندل خانیه که میتونه موفقیت آمیز باشه، نه اینکه شما بخواین خیلی سطحی نگاه کنید بازار رو و کوچیک خطوط روند کوچیک بذارید یا امتداد ندید یا درست رسم نکنید، به مشکل میخورید. و کندل ها هم که گفتم مجموعه ببینید. خب این هم از بحث امروز ما. امیدوارم براتون جذاب باشه. اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که کلی چیزای اطلاعات جدید هست و اونها رو از دست ندید. لایک هم یادتون نره. با ما همراه باشید. کلی ویدیو میخوایم بسازیم در مورد مقایسه چند تا بروکر و در مورد اطلاعاتشون و کلی ویدیو در مورد نکات بازارهای مالی. به دوستانتون هم معرفی کنید. روز و روزگار خوش.